زنگ بزد که نگاه کن 6 دختر دارد، دردی فرزند میرسد. میگه مردم من در نیال پولکی 9 ماه حاملانک با خاطر که تو دختر تولد کردی مردک نگاه نمیکند، زن نیال پولکی میگرده. زنگ بزن مردک من دردی کودک قبیده است، برای انسان نمیبری. نه تلویزیون دختر گفته بود خودت رفتن گیر، زنگ میره خودت تولد میکنه نبیو. این خیلی پلید مردک ها هستن. الله مهربان به چی میگه؟ یهب لمن یشاء اناثا. الله گفت کسی خواهم دختر میتیم. میگه مراد از این تفسیر حسین وایزی کاشفی حضرت لوط علیه السلام فقط دختر داشتن، بچه نداشتن. یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء الذکور. کسی خواهم بچه میتیم، دختر نمیتیم، فقط بچه میتیم. میگه مراد از این حضرت ابراهیم علیه السلام او یزوجهم الذکران و اناثا. کسی خواهم هم بچه میتیم هم دختر میتیم. مراد از این محمد صلی الله علیه و سلم 4 دختر و 3 پسر داشتن. از خدیجه مادرم 6 فرزند، 4 دختر یا 2 پسر. از ماره قبطیه کنیزه کشان بود با آزاد کردن، ابراهیم تولد شد. در 1 سال 4 ماهگش از دنیا گذشت، 16 ماهگش با 7 فرزند. و یهب لمن یشاء و یجعل ما یشاء عقیما. الله گفت کسی خواهم زنش نازوی میگردانم. زنی بعضی که من نازوی میگردانم از حساب چی؟ من میتیم. زنت تولد نکرد در کمده در بالای زنت نزن، ای را تو طلاق نگی برادر عزیز. الله نداد حقیقتی الله چی جنجال میکنه؟ بچه هم خدا میتید، دختر هم میتید، هم بچه هم دختر میتید، زن در نازوی میگردند الله. حالا بین مشال غمگین اگر دختر بزادی که از دختر شود پیوسته شادی. اگر دختر صاحب تاج گردد به پیش 800 پسر محتاج گردد. دختری خوب تربیت کن در خانه بیام که بچه‌ها یاش نوبت شدگی. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگن که من ولدت له ابنه فلم یؤذیها ولم یهینها ولم یؤثر ولده علیها یعنی از ذکر ادخله الله بها الجنه. رواه الاحمد. گفتن هر آن نفری که خداوند دختر داد بچه نداد، دخترش هم بچه هم داد، هم بچه داد هم دختر داد، بعدا بچهش از دخترش بالا نداند، هر دوش برابر داند. دختر از بچه پس نداند، بچه از دختر بالا نداند. هر دوش برابر تربیت کند، هر چه برابر ببیند. برای انعام پدر الله اون پدر را جنت می‌دارد. فرق بین بچه و دختر جدا نکن، هر چه برابر نگاه کن تو پدر جنتی. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه که من آل 3 بنات او 3 اخوات او اختین او بنتین فادبهن فاحسن الیهن و زوجهن از فله الجنه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه کسی که 3 دختر دارد، 3 خواهر دارد، 2 دختر دارد، 3 خواهر، 2 دختر، 2 خواهر، 2 اپا دارد، فرقش نیست. آداب خوب دهد، نام خوب ماند، اینها را به شوهر دهد، این پدر یا این برادر جنت میره. پسر نگو 3 دختر داری 3 خواهر داری، 2 دختر داری 2 خواهر داری. آداب خوب ده، نام خوب ما. شوهر بته برای تو برادر، برای تو پدر جنت رفتن واجب، دوان جنت. بگه یک انسان 2 زن داشت، یا انسان یک زن داشت، زنش فقط دختر تولد میکرد. بعدا رفیقاش گفتن تو بچه بوی بچه هستی، دنیا داری، مال و ملک داری، آخه اگر که زن تو دختر تولد کنه میراث تو کی میخوره؟ زن دیم گیر. زن دیم گرفت، در یک وقت هر دو حاملانک شد. زن دیم گرفته بود به خاطر بچه، زن دیم تولد کرد دختر، زن یکم بچه تولد کرد بچه. خداوند ببین چه کلمتیه. زن دیم به خاطر بچه گرفت، زن دیم دختر زوید، زن یکم بچه تولد کرد. اینا خدا میتید. به همین خاطر برادران از گرامی، کسی که به خاطر دختر تولد کردن زنش آزار میتید، گناهی کبیره کرد، این گناه شوهر جنت نمیره برادر عزیز. ناشکری دخترا دا کردی، بین لئن شکرتم لازیدنکم، شکر کردی نعمت تو زیاد میکنم، ولی این کفرتم دختر دادم ناشکری کردی این عذاب شدید من تو سخت عذاب میکنم.